وقتای دیگه ای هم هست گازتون ترکیبیه. وقتی که نشتی به وجود میاد این ترکیب به هم میخوره، دوباره این راندمان کاهش پیدا میکنه و دوباره ممکنه سیمپیچتون داغ بکنه. البته خیلی باید ترکیب دست بهش بخوره و به هم بریزه که چنین اتفاقی بروز بکنه. ببینید دمای زیاد ساکشن و دیسچارج توی 90% موارد نشون دهنده شرایط نامتعادل سیستمه. پس باید برید سیستم رو بررسی بکنید: کندانسور، اواپراتور، خط مایع، اکسپنشن. پس ما این 4 نقطه رو باید حسابی بررسی بکنیم با دقت زیادی. ولتاژ هم بررسی بکنید. ممکنه مشکل از ولتاژ باشه. حین کارکرد کمپرسور باید در حدود 10% ولتاژ نامی باشه. ما خطامون نمیتونه بیشتر از 10% باشه. همون 10% هم زیاده. اگر خارج از این محدوده باشه اصلا قابل قبول نیست و باعث میشه آمپر افزایش پیدا بکنه. پس به این نکته هم دقت کنید. ولتاژ خیلی جاها میریم که میبینیم مشکل داره. موقعی که پس کمپرسور داره کار میکنه آمپر هم بررسی کنید. مقادیر آمپر هم باید تو محدوده 10% داده شده پلاک کمپرسور باشه. خب پس آمپر رو هم بررسی بکنید. نوسانات آمپر رو هم بررسی کنید. یعنی ما 6 تا خط و آمپرش رو بررسی میکنیم ببینیم آیا ما نوسان آمپر رو داریم یا نه. بعد از اون اگه نوسان داشتیم اول میریم سراغ ولتاژ رو چک میکنیم. اگه ولتاژ مشکل نداشت برمیگردیم به روغن، سطح روغن، سایش های مکانیکی، صدای کمپرسور، همه رو بررسی میکنیم. پس یه نکته دیگه هم وجود داره. بسته به نوع کاربرد که دایرکت یا مستقیم استارت بزنید یا کمپرسور رو، یا PWS یا پارت ویندینگ، دو ضرب یا تک ضرب بودن موتور، 3 تا یا 6 تا سیم از ترمینال برق خارج میشه و به سمت تابلو برقتون میادش. خب باید اینها رو بررسی بکنید. داغ نشده باشن. آمپرها رو توی این 3 خط یا توی این 6 خط بررسی کنید. ولتاژ هاتون رو چک بکنید و بر اون اساس تصمیم بگیرید که آیا موتور مشکل داره یا نه. تمام سیم کشی ها رو هم مطابق با نموداری که توی جعبه ترمینال کمپرسور هست. رو در جعبه ترمینال ما چنین تجهیزی رو داریم. یک کاغذی هستش که چسبونده شده. شما میتونید از طریق اون تمام موارد رو چک کنید. اگر با 3 خط با 3 کابل دارین راه اندازی میکنید و کمپرسور تک ضرب راه اندازی میشه، جامپر بارها رو چک کنید که به درستی نصب شدن و سفت باشن.